محبت مثل یه چشمه زلال تو دل رابطه است. اگه این چشمه خشک بشه، رابطه هم کم کم پژمرده میشه. آدما تو رابطه هاشون به محبت احتیاج دارن، مثل نفس کشیدن. یه نگاه مهربون، یه لمس کوچیک میتونه یه رابطه رو زنده نگه داره. وقتی عشق و علاقه رو ابراز نکنی، اون وقت یه حس دوری و بی‌تفاوتی به وجود میاد. پس نذار روزمرگی و مشغله ها عشق رو تو رابطه‌ات کم رنگ کنه. هر روز حتی یه جمله کوچیک مثل به یادتم یا دلم برات تنگ شده رو فراموش نکن. اینجوریه که یه رابطه گرم و صمیمی باقی میمونه، یه رابطه‌ای که تو اون عشق همیشه جاریه. میدونی محبت فقط یه کلمه نیست، یه حسه، یه عمله. وقتی به کسی محبت میکنی بهش نشون میدی که چقدر براش ارزش قائلی. این محبت میتونه یه لبخند کوچیک باشه، یه کمک بی‌دریغ، یه گوش شنوا برای حرفاش. مهم این نیست که کار خیلی بزرگی انجام بدی، همین کارهای کوچیک و روزمره هستن که به رابطه عمق میدن. یه پیام صبح بخیر، یه شب بخیر، یه روز چطور بود، همه اینا نشون میده که به یادش هستی و بهش اهمیت میدی. یادت باشه محبت یه خیابون یه طرفه نیست. همونطور که تو دوست داری مورد محبت قرار بگیری، طرف مقابلت هم همین حس رو داره. پس منتظر نباش که اون همیشه شروع کننده باشه، تو هم قدم بردار و عشقت رو نشون بده. یه رابطه مثل یه گلدونه، باید بهش رسیدگی کرد، بهش آب داد تا همیشه سبز و شاداب بمونه. محبت هم مثل آبه، اگه به موقع نرسی گل رابطه پژمرده میشه. پس همیشه حواست به گلدون رابطت باشه و بهش محبت کن. محبت کردن یه جور سرمایه‌گذاریه. هر چقدر بیشتر محبت کنی بیشتر هم برداشت میکنی. محبت نه تنها رابطه رو قوی‌تر میکنه، بلکه حال خودت رو هم بهتر میکنه. وقتی به کسی محبت میکنی احساس خوبی بهت دست میده، یه حس رضایت و خوشبختی. پس محبت کردن رو دست کم نگیر. یه کار خیلی ارزشمنده که هم به خودت و هم به طرف مقابلت کمک میکنه. یه وقتایی هست که مشغله‌های زندگی زیاد میشه و آدم فراموش میکنه که به عزیزانش محبت کنه. اما یادت باشه هیچ وقت برای محبت کردن دیر نیست. حتی یه پیام کوتاه که توش نوشتی دوستت دارم میتونه دنیا ارزش داشته باشه. پس همیشه یه راهی برای ابراز عشقت پیدا کن، حتی اگه خیلی سرگرم باشی. یه لبخند، یه نگاه مهربون، یه لمس کوچیک، همه اینا میتونن به طرف مقابلت نشون بدن که به یادش هستی و بهش اهمیت میدی. محبت یه زبان جهانیه، یه زبونی که همه میفهمن و بهش احتیاج دارن. پس بیایم همیشه به این زبون با هم صحبت کنیم و به هم محبت کنیم.